بزن بریم رفیق. سلام، خوش اومدین به این ویدیو. خب فیلم هایی که دیدین همشون با سیدنس 2 ساخته شده بودن و من میخوام داخل این آموزش بهتون بگم که چطوری با ابزار هوش مصنوعی سیدنس 2 فیلم های مثل اینها رو بسازید. برای استفاده از هوش مصنوعی سیدنس 2 من اینجا 3 تا سایت رو به شما معرفی میکنم. این سایتی که در حال حاضر میبینید سایت sinks.ai هستش و برای استفاده از این سایت خب نیاز دارین که اشتراک تهیه بکنید. بین این 3 سایتی که معرفی میکنم یکی از سایت ها به صورت رایگان شما میتونید روزانه به صورت محدود ازش استفاده بکنید که این سایت هستش و شما میتونید از طریق این سایت به صورت محدود روزانه از این سایت خروجی بگیرید. روزانه 4 تا پوینت به شما میده که برای هر 5 ثانیه خروجی 1 پوینت از شما کم میکنه. یعنی روزانه شما میتونید با این سایت 4 ویدیوی 5 ثانیه‌ای یا 2 ویدیوی 10 ثانیه‌ای با سیدنس بسازید. البته یه سری محدودیت ها هم داره و هر خروجی رو ما نمیتونیم از این سایت بگیریم چون خب رایگانه یه سری محدودیت ها روش اعمال شده، ولی باز خیلی جاها میتونه خروجی های خوبی رو با سیدنس 2 به ما بده که حالا در ادامه بهتون توضیح میدم. و سایت آخرم سایت هیکسفیلد که احتمالاً خیلیاتون بشناسین و خب برای استفاده از سیدنس 2 داخل این سایت نیاز دارین که اشتراک تهیه بکنید که خب خود من از این سایت اشتراک تهیه کردم. دلیلش هم اینه که قابلیت خرید با ارز دیجیتال داره و خب راحت تر میشه ازش اشتراک تهیه کرد. خب من در ابتدا اول میخوام اولین فیلمی که در ابتدای ویدیو دیدین رو بهتون نشون بدم که چجوری ساخته میشه و بعد حالا فیلم‌های دیگر رو هم بهش میپردازم. توی این آموزش هم از این سایت استفاده میکنم و هم از این سایت که شما اگر بخواید به صورت رایگان هم استفاده بکنید بدونید به چه صورت شما میتونید خروجی‌های حرفه‌ای از سیدنس 2 به صورت رایگان داشته باشید. خب من پرامپت رو اینجا وارد میکنم. نکته بعدی که هستش باید عکسی هم که میخوام به عنوان کاراکتر ازش استفاده بکنم رو هم اینجا آپلود بکنم. خب من یه عکس از خودم الان برای این سایت فرستادم. برای اینکه درک بهتری از کاراکتر خود من داشته باشه یه عکس دیگه هم براش میفرستم. خب الان یه عکس دیگه هم فرستادم که کاراکتر خود من رو از چند جهت نشون داده. قبل از اینکه حالا من بخوام از این سایت خروجی بگیرم برای ساخت این عکس بهتون توضیح میدم که چجوری این عکس رو بسازین. خب هم از طریق چت جی پی تی میتونید اقدام بکنید، هم از طریق جمینای شما میتونید اقدام بکنید و پرامپتی که الان به هوش مصنوعی میدم رو بدین و از چند جهت از خودتون یا از هر کاراکتر دیگه که میخواین عکس بسازین و عکس اون کاراکتر رو در اختیار هوش مصنوعی قرار بدین تا تصویر دقیق تری داخل فیلم ازتون درست بکنه. خب من عکسم رو فرستادم، پرامپت رو بهش میدم. برای اینکه درک بهتری از صورت من داشته باشه و بتونه تصویر دقیق تری تو نماهای مختلف از من بسازه من 2 تا تصویر دیگه هم بهش میدم. همونطور که میبینید من هم نمای سمت راست صورتم و هم نمای سمت چپ صورتم رو هم برای هوش مصنوعی فرستادم تا بتونه تصویر دقیق تری به من بده. نهایتاً بعد از اینکه حالا عکسایی که خواستم رو فرستادم و پرامپت رو فرستادم روی دکمه سند پرامپت کلیک میکنم تا نتیجه‌ای که میخوام رو به من بده. خب خروجی رو بر من فرستاده و همونطور که میبینید صورت من رو از نماهای مختلف داره نشون میده و همونطور که گفتم برای اینکه دقت بهتری تو تصاویر داشته باشه از چند جهت عکس صورت خودتون رو براش بفرستید تا دقت بیشتری روی چهره شما داشته باشه و تصاویر بهتری بهتون بده. خب من برمیگردم به این سایت. خب من الان 3 تا عکسی که به عنوان کاراکتر داخل فیلم میخواد استفاده بشه رو برای هوش مصنوعی فرستادم. حالا باید بهش توضیح بدم که چجوری از عکس‌ها استفاده بکنه. یه مقدار که پرامپت رو میارین پایین این قسمتی هستش که برای کاراکتر ما هستش و من اینجا این متن رو پاک میکنم
و بهش آدرس عکسمو میدم. یعنی گفتم که صورت و لباس رو از این عکس بگیری و بهش میگم که از این عکس و عکس ایمیج 2. یعنی گفتم که صورت و لباس رو دقیقاً از عکس 1 و عکس 2 بگیر. باز میام پایینتر، اینجا باز دوباره تاکید کرده که لباس رو از عکس خودمون بگیره که باز اینجا من عکس دوم رو بهش آدرس میدم و اینجا کاراکتر رو دوم رو مشخصاتش رو نوشته که اگر میخواین دقیقاً کاراکتری که میخواین باشه، مثل کاراکتری که من براش وارد کردم، من اینجا یه دونه عکس توتی برزیلی براش فرستادم و میخوام دقیقاً از همین استفاده کنه. پس اینجا میام مینویسم فرام ایمیج 3. خب اون اطلاعاتی که نیاز بود رو من وارد کردم. آخر پرامپت اینجا 3 تا عکس رو آورده که دیگه خب ما عکس‌ها رو توی پرامپت داخلش وارد کردیم، نیازی نیست اینجا باشه، از اینجا پاک میکنیم و نهایتاً مدل رو مشخص میکنیم و روی دکمه جنریت کلیک میکنیم. من اینجا میخوام از مدل فست استفاده بکنم. اینجا ما 3 تا مدل داریم، مدل پرو، مدل فست، مدل مینی. اگر میخواین خروجیتون خیلی با کیفیت باشه و جزئیات زیادی داشته باشه، از مدل پرو باید استفاده بکنید. اگر میخواین کمتر کردیت مصرف کنید و خیلی هم جزئیات ویدیو براتون مهم نیست، فست. و اگر باز هم میخواین توی مصرف کردیت صرفه جویی بکنید، از مدل مینی استفاده بکنید. کیفیت رو هم اینجا میتونید تعیین بکنید. البته مدل فست بالاتر از 720 نداره. اگر میخواین شما خروجی 1080 بگیریم، باید روی مدل پرو باشه. روی مدل پرو هم 1080 میتونید بگیرید، هم 4K. خب من مدل رو میذارم روی همون فست و روی 15 ثانیه و روی دکمه جنریت کلیک میکنم. خب فیلم آماده شد، من پلیش میکنم. Let's go, buddy. خب حالا بریم سراغ سایت بعدی. قبل از اینکه من از این سایت بخوام خروجی بگیرم، محدودیت‌های این سایت رو به شما میگم. یکی از محدودیت‌های سایت اینه که شما نمیتونید با تصویر واقعی از این سایت خروجی بگیرید. یعنی فیلمایی که تصاویر واقعی داره. یعنی مثلا اگه شما بخواید با کاراکتر خودتون، با چهره خودتون از این سایت خروجی بگیرین، به شما خروجی نمیده. فیلم‌های واقعی گرایانه به شما میده، ولی از تصاویر شخصیت‌های واقعی نمیتونید استفاده بکنید. و اگر بخواید فیلمی به حالت واقعی گرایانه ازش خروجی بگیرین، فقط با پرامپت میتونید خروجی بگیرین، با عکس خروجی نمیده. اما برای ساخت انیمیشن و چیزهای دیگه از طریق عکس هم میتونید از این سایت استفاده بکنید و خروجی‌های خیلی خوب با کیفیتی هم به شما میده. اولین بار که وارد سایت میشین، خب نیاز هستش که ثبت نام بکنید. میتونید با جیمیل خودتون داخل سایت ثبت نام بکنید. ثبت نامش خیلی ساده است، به خاطر همین من دیگه داخل آموزش این ثبت نام رو نیاوردم. بعد از اینکه ثبت نامتون رو انجام دادین و اکانتتون لاگین شد، روی دکمه کرییت ویدیو کلیک میکنید. اینجا هم میتونید با یک پرامپت با متن فیلم بسازید و هم میتونید عکس بفرستین و با عکس فیلم بسازید. تا 10 تا عکس از شما قبول میکنه و میتونید تا 10 تا عکس هم بهش بدین و بر مبنای اون 10 عکس برای شما فیلم بسازه. مدلی که استفاده میکنه مدل سیدنس 2 فست هستش. حد اکثر خروجیش 10 ثانیه است. شما میتونید 5 ثانیه یا 10 ثانیه خروجی بگیرین و اینجا هم میتونید ابعاد فیلمتون رو مشخص بکنید. خب به عنوان مثال من میخوام با این سایت انیمه درست بکنم، همون انیمه‌ای که ابتدای ویدیو دیدین که
کاراکتر خودم رو به شکل انیمه درآوردم و حالا میخوام از طریق این سایت خروجی بگیرم. قبل از اینکه خب این خروجی رو بگیرم، باز برای اینکه بدونید چجوری این کاراکتر انیمه ساخته میشه، خیلی ساختش ساده است. به شما الان نشون میدم که چطوری این کاراکتر رو میتونید بسازید. دوباره میایم توی چت جی پی تی، یه دونه چت جدید باز میکنیم. بازم میگم هم از چت جی پی تی میتونید برای این کار استفاده بکنید، هم از جمنای. و اخیرا هم خب سیدنس 5 پرو اومده و اون هم میتونه این کار رو انجام بده. بستگی داره که سلیقه شما چجوریه و کدوم عکس مورد پسند شما واقع میشه. خب من عکس رو برای چت جی پی تی میفرستم و ازش میخوام که استایل عکس من رو به استایل انیمه گیبلی در دهه 90 میلادی تغییر بده. من پرامپت رو انگلیسی نوشتم، البته شما فارسی هم میتونید بنویسین، خیلی تفاوتی نداره. روی دکمه سند کلیک میکنم. خب این عکسیه که برای من فرستاده و حالا باز مثل سری قبل که از چند جهت ما کاراکتر رو ساختیم، این کاراکتر رو هم من میخوام از چند جهت داشته باشم. خب حالا همون عکسی که از چند جهت کاراکتر رو نشون میداد براش فرستادم و عکس تبدیل شده به انیمه هم براش فرستادم و حالا میخوام بهش بگم که با توجه به استایل عکس دوم، استایل عکس اول رو هم به استایل انیمه تبدیل بکنه. خب همونطور که میبینید این خروجی رو به من داد و استایل عکس رو عوض کرد. بخوایم مقایسه بکنیم، این عکس اصلیه و این هم عکسی که تغییر استایل داده شده. خب من برمیگردم به این سایت تا بر اساس عکسایی که بهش دادم و پرامپتی که بهش دادم اون فیلمی که میخوام رو بسازم. توی این سایت دیگه نیاز نیست شما آدرس عکس رو داخل پرامپت بهش بدین. همین که عکس رو براش بفرستین و داخل پرامپت هم اومده باشه که بر مبنای عکسی که بهش داده شده این فیلم رو بسازه، خودش بر مبنای همون کاراکتر میاد و فیلم رو میسازه. اینجا من ابعاد خروجی رو هم تعیین میکنم. شما میتونید حالا تعیین بکنید که 9:16 باشه یا 16:9 باشه یا ابعاد دیگه. اگر ابعاد افقی میخواین 16:9 و اگر عمودی میخواین باید روی 9:16 باشه. من رو دکمه جنریت کلیک میکنم. خب خروجی رو برای من فرستاد، روش کلیک میکنم. خب این خروجی رو فرستاد، ولی خب یه جاهایی ایرادات داره توی خروجی که داده و خب قاعدتا وقتی اینجوری میشه خب نیازه که دوباره خروجی بگیرین تا به خروجی بهتری برسیم. خب من یه خروجی دیگه هم میخوام بگیرم، ولی این بار استایل خروجی خودم رو تغییر میدم. این بار با استایل آرکین خروجی میگیرم که خب این استایل رو هم ابتدای ویدیو دیدین. خروجی میذارم روی ابعاد 16:9 و همونطور هم که خب میدونید عکس ها رو باید تغییر بدین استایلش رو. خب من این کار رو انجام دادم. کار ساده‌ای دقیقاً مثل همین استایلی که برای حالت انیمه تغییر دادیم که من دوباره عکس خودم رو دادم به هوش مصنوعی و این بار به استایل آرکین تغییر داده. روی این دکمه کلیک میکنم. و همونطور که الان میبینید مصرف روزانه من داخل این اکانت هم تموم شد. روزی 2 تا ویدیو 10 ثانیه‌ای یا 4 تا ویدیو 5 ثانیه‌ای میتونید از این سایت خروجی بگیرید. خب همونطور که میبینید فیلم آماده شد. من روی فیلم کلیک میکنم.
خب این بار نسبتاً فیلمی که داد فیلم خوبی بودش. خب من تا الان پرامپت‌های آماده استفاده کردم. شاید شما بخواید خودتون برای خودتون یک پرامپت بسازین، یک پرامپت منحصر به فرد برای خودتون. این رو هم بهتون میگم که چجوری انجام بدین. میایین تو چت جی پی تی و اینجا اون سناریویی که تو ذهنتون هست رو بهش توضیح میدین. مثلا شما یه فیلم 10 ثانیه‌ای میخواین و بهش میگین من یه فیلم 10 ثانیه‌ای میخوام این اتفاقات توش بیفته و ازش میخواین که یک پرامپت حرفه‌ای به شما بده. کار خیلی سختی نیستش. من یه دونه نمونه براتون مینویسم که ببینید. خب من ازش خواستم که یک پرامپت بهم بده برای ساخت یک فیلم 10 ثانیه‌ای. سناریو رو بهش گفتم که یه مردی در حال فرار کردن از یک ببره، در حین فرار از درخت میره بالا، ببر نمیتونه تعقیبش بکنه و بالای درخت به ببر میخنده و شکلک در میاره و نهایتاً ببر با ناامیدی میره و حالا از کات خارج میشه. گفتم فضای فیلم کمدیه، بهش گفتم پرامپت باید داره چند شات باشه. این خیلی مهمه اگر بخواین در واقع فیلم های خروجی بگین که جذابیت داشته باشه و حالت سینمایی داشته باشه، باید بگین که داره چند تا شات باشه. و بهش گفتم که فیلم یک پارچه است که اینو بهش بفهمونم که کل این 10 ثانیه یک فیلمه و متفاوت نیستش از هم. نهایتا روی دکمه سند کلیک میکنم. خب همونطور که میبینید اول استایل رو نوشته، گفته سینماتیک، کمدی، ریلستیک، واقع گرایانه است و نهایتا اینجا بازه های ثانیه‌ای رو تقسیم بندی کرده که حالا توی ثانیه 0 تا 3 چه اتفاقی میفته، 3 تا 6 چه اتفاقی میفته و نهایتا این پرامپت رو به صورت کامل به ما داده. من کل این پرامپت رو کپی میکنم و میخوام داخل این هوش مصنوعی استفاده بکنم. با تجربه اینکه اینجا الان کردیتم تموم شده، داخل یه اکانت دیگه من این کار رو انجام میدم. خب اینجا پرامپت رو کامل میفرستم، روی کرییت ویدیو کلیک میکنم و اینجا این دفعه حالا میذارم روی 9:16 که حالا به این ابعادم شما خروجی رو ببینید. روی دکمه سند کلیک میکنم و حالا باید منتظر بمونم که ببینم به من چه خروجی میده. خب ویدیو ساخته شد، من روش کلیک میکنم که ببینم ویدیو به چه صورت در اومده. خب نسبتا فیلم خوبی رو خروجی داد و به همین شکل که دیدین شما خودتون هم میتونید پرامپت بسازین و با پرامپتی که میسازین از طریق سیدنس 2 خروجی بگیریم. قاعدتاً این سایتی که الان به شما معرفی کردم برای همیشه رایگان نمیمونه، پس تا زمانی که رایگان هستش حد اکثر استفاده رو ازش بکنید و همونطور که گفتم شما میتونید از این سایت هم استفاده بکنید. هر صورتی که بخواید اشتراک تهیه بکنید این سایت پرداخت به ارز دیجیتال داره و خب خریدتون از این سایت راحت تر میتونه باشه. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه و ممنونم که تا انتهای این آموزش همراه من بودید. خدا نگهدار.